سلام، سروش هم اینجا بازیکده شیرازه. امروز آموزش بازی اونو فیلیپ رو میخوام بهتون بگم. یه تفاوت‌های با اونو کلاسیک و اصلی داره. اگر میخواین ویدیو آموزش اونو کلاسیک رو ببینید لینکش اینجا هست. بریم که کارتا رو بهتون معرفی کنم و روش بازی رو بهتون بگم. خب اجزای بازی عین اونو کلاسیک با این تفاوت‌ها، یعنی همون 4 رنگ کارت از شماره 0 تا 9 وجود داره و کارت های دستوری جدیدی که به بازی اضافه شدن اینها هستن. کارت مثبت 5 که اونجا نبود اینجا اضافه شده. کارت مثبت 1، مثبت 2 وایلد، این کارت فیلیپ که قسمت اصلی تفاوت این اونو با اونو کلاسیک هست و بازی رو خیلی عجیب و غریب و جذابتر میکنه. و این کارت که بازم این کارت وایلدیه که این دستور رو روش میبینید که کامل همه این دستورها رو الان براتون توضیح میدم. همه کارت ها که برخورد و به بازیکن ها کارت داده شد، کارت ها دو رو هستن، یک روی کارت ها سفیده و یک روش سیاهه. همه بازیکن ها بازی رو با روی سفید شروع میکنن، یعنی پشت کارت ها که سیاه هست رو بقیه میبینن، روی کارت ها که سفید هست رو هر بازیکنی خودش میبینه. بازی به همین ترتیب شروع میشه و با همون قانونی که یک کارت به رو وسط قرار میگیره و یا رنگ یا عددش یا شکلش باید بازی بشه به جریان میفته. فرض کنیم این کارت اینجا است و حالا کارت های دستوری جدید رو براتون توضیح بدم. اگر اونو کلاسیک رو توی قوانینش شک دارید یا میخواید یادش بگیرید، لینک آموزشیش اینجا هست که میتونید اونو کلاسیک رو ببینید و بعدش بیاید سراغ اونو فیلیپ. کارت های دستوری، این کارت مثبت 5 عین کارت مثبت 2 و مثبت 4 که توی اونو کلاسیک بود. اگر بازی بشه نفر بعدی یا باید از همین مثبت 5 بازی کنه و یا باید 5 تا جریمه برداره. منتها نکته‌ای که وجود داره این کارت رنگش سیاه هست، نمیشه روی کارت سفید بازیش کرد. کارت های سفید رو توضیح بدم. این کارت نفر بعدی یه دونه جریمه برمیداره و یا اگر از این داشت میزنه روش، نفر بعدیش 2 تا جریمه برمیداره. این هم به همون ترتیبه، ولی قانون وایلد رو باید رعایت کنید. اگر شما توی دستتون کارت آبی دارید اجازه ندارید این رو بازی کنید مگر اینکه بخواید بلوف بزنید و نفر بعدی هم اجازه بلوف گیری شما رو داره. یا باید 2 تا جریمه برداره یا باید از این بزنه که بعدتری 4 تا برداره و هر کسی هم که آخرین وایلد رو بازی میکنه رنگ رو دوباره تغییر میده. این کارت فیلیپ هر زمانی بازی بشه اتفاق عجیب و غریب و وحشتناکی توی بازی میفته. کارت دست همه بازیکن‌ها برعکس میشه. یعنی تا این لحظه هر چی داشتید پشت دست بازیکن‌ها میدیدید اون کارت‌ها میشن کارت‌های الان بازیشون. یعنی میتونستید از قبل یادتون بمونه که بازیکن‌ها چیا داشتن و ممکنه که اون کارت‌هایی که داشتید میدیدید تبدیل بشه به کارت‌های بازیشون. و یه چیز جالب دیگه این که این دسته کارت ها هم برعکس میشه و از این به بعد بازیکن ها اگر کارت قراره بکشن کارت رو به صورت سیاهش توی دستشون قرار میدن و حالا سفید ها داره دیده میشه. اولین کارت فیلیپ بعدی که بازی بشه دوباره همین اتفاق میفته، یعنی همه کارت ها برعکس میشن. حالا اگر کارت ها در جهت سیاه قرار گرفتن و بازیکن ها قرار بود سیاه بازی کنن، این کارت ها هم دستورات جالبی دارن. این که مثبت 5 هست، این که مثبت 5 هست نفر بعدی رو 5 تا جریمه میکنه مگر اینکه خودش از این بزنه و نفر بعدی 10 تا جریمه برداره. این کارت هر کسی بازیش کرد به نفر بعدی میگه انقدر کارت بکش و حالا چه رنگی خودش تعیین میکنه. من این رو بازی میکنم به نفر بعدی میگم انقدر کارت بکش تا یه آبی گیرت بیاد. برمیداره آبی نیست، برمیداره آبی نیست. باید انقدر از دستش کارت بکشه تا آبی گیرش بیاد. خب قانون بلوفزنی این کارت هم جالبه. میگه که اگر من میخوام این رو بازی کنم نباید رنگ کارت زمینه رو داشته باشم. عین کارت وایلد جریمه کن، عین همه کارت های وایلد جریمه کن. مثال فرض کنیم که این کارت روی زمینه هست، من اگر این رنگ تو دستم هست اجازه ندارم این رو بازی کنم. اگر این رو بازی کردم و به نفر بعدیم گفتم انقدر کارت بکش تا یه آبی گیرت بیاد، اگر دست من رو چک کرد و من توی دستم از این رنگ داشتم،
از این رنگ قبلی توی دستم داشتم که الان دارم، به جای اینکه اون برداره خودم باید بردارم. یعنی خودم باید انقدر کارت از اینجا بردارم تا یه آبی گیرم بیاد. اینم قانون بلوفزنی که توی این کارت هم وجود داره. به محض اینکه این بازیکن کارت آبی گیرش اومد به همه نشون میده و میگه که من الان یه دونه آبی گیرم اومده. و پایان بازی طبق همون جهتی که بازیکن‌ها دارن بازی میکنن امتیازهای منفی همه محاسبه میشه. این هم روش امتیازگیری پایان بازی. حتی بعضیا اونو رو به صورت دستی بازی میکنن، امتیاز شماری پایانی رو انجام نمیدن و میگن که خب حالا مثلا 1-0 به نفع کسی که کارتاش رو تموم کرده. یه تفاوت دیگه که توی کارتا وجود داره، کارت پرش سمت تیرش، کارت پرش از روی همه هست. اگر این کارت رو کسی بازی کنه همه بازیکن‌های دیگه بازی نمی‌کنن و کسی که این رو زده خودش مجدداً باید بازی کنه. این هم تفاوت بین پرش سیاه و سفید. ممنون که ویدیو رو تا اینجا نگاه کردین. اگر سوال یا نظری در مورد این اونو یا هر اونوی دارین برامون کامنت بذارین. امیدوارم تندرست باشین. خدا نگهدار.